خداوند من عیسی سرور همه ما به زودی برمیگردد. تنها امید دنیا برقرار سازد آنگاه ملکوت خدا را در این جهان فانی سلطنت کند عیسی. امانوئیل خدا با ما، ملکوتش 1000 سال، دنیای صلح و صفا بین، همه جا پر از جلال. امانوئیل خدا با ما، ملکوتش 1000 سال، دنیای صلح و صفا بین، همه جا پر از جلال. میخواستم بخونم تیتوس باب 2 آیه 13. تیتوس باب 2 آیه 13. و در این حال در انتظار امید متبارک خود، یعنی ظهور پرشکوه خدای بزرگ و نجات دهنده ما عیسی مسیح باشید. که پسر بچه 7-8 ساله از مادرش میگه که من میدونم اون اکس که در اکس مس از دیدیم که اکس مس می‌نوشتم، من میدونم اون اکس چیه. مادرش میگه واقعا میدونی چیه؟ میگه آره میدونم. میگه ببینم چیه؟ میگه exploitation، بهره برداری. جواب خیلی سمارتی میده بر بچه، چون که وقتی که نگاه میکنیم، وقتی که کریسمس رو نگاه میکنیم، همه کس رو که ببینیم از این عید بهره برداری میشه. 1 ماه قبل از عید کریسمس تمام شاپ‌ها، تمام نایت کلاب‌ها، تمام این جاهای خوشگذرونی‌ها 1 ماه قبل از اون بوک دارتن، رزرو شده است. همه به فکر پول در آوردن، چطوری منفعت در بیارن و چطوری بهره برداری بکنن از این عید. و می‌بینیم که تمام به فکر این هست که چطوری میتونن بیشترین بهره رو از این عید ببرن. حتی کلیساها برنامه‌های مختلفی میذارن، کارولز با کندل‌لایتس و چیزهای دیگه. برنامه‌های مختلف بس میبینیم که هر کسی یه جوری از این عید بهره برداری میکنه و به وسیله این کارت ها که واسه همدیگه میفرستن، به وسیله این کارولز ها که میخونن، بعضی مواقع پیام ها و مسیج های اشتباهی رو به مردم میدن. و وقتی که نگاه میکنیم میبینیم کریسمس اون معنی اصلیش رو از دست میده. یکی از اون چیزهای اشتباهی که میگن مسیح در طویله به دنیا آمده. کتاب مقدس همچین چیزی نمیگه که در طویله به دنیا آمده. اگه فکر کنم تو ایران هم قبلا بود، کاروانسراها رو دیده باشید چطوری بود؟ یه دیوار 4 گوش بود، بعد یه دروازه بزرگی جلوش داشت و اتاقا تو این دیوارا قرار داشت و وسطش یک حیاط بزرگ خالی بود که مردم از اون دروازه می اومدن تو و هر کس که با اسب یا الاغ یا هر جونوری داشت اون وسط حیاط میبستنش. و وقتی که مریم و یوسف اومدن اونجا چی شد؟ تمام این اتاقا بوکدرد بود، رزرو شده بود و بیشترشون هم چیز بودن، فامیلای مریم و یوسف بودن و از اونجا میفهمیم که جا واسهشون نبود، حتی به اینا جا ندادن. پس میبینیم که چه موقعیتی داشتن مریم و یوسف، چقدر بهشون توهین‌آمیز بود و مسیح در اون وسط بین اون حیوانات به دنیا آمد. اونجا طویله نبود،
پس می‌بینید که مسیج‌های مختلفی میاد. یکی از مسیج‌هایی که هرگز ما نمی‌شنویم در زمان کریسمس اینه که بچه‌های 2 سال به پایین، هزاران نفر بچه‌های 2 سال به پایین کشته شدن، ولی هیچ وقت صحبتی نمیشه از اون بچه‌ها. و بیشترشون هم احتمالاً فامیلای یوسف و مریم بودن، چون همه واسه سرشماری به بیت لحم رفته بودن. درسته؟ وقتی که مسیح بزرگ شد، بیت لحم رو چطوری میدید؟ چقدر اون بچه‌ها کشته شدن موقع به دنیا آمدن مسیح. واسه همینه که مسیح هیچ وقت از تولد خودش صحبت نمی‌کنه. همیشه میگه من آمدم به این دنیا. چه کسی میتونه بگه که من آمدم به این دنیا؟ هیچ کس نمیتونه بگه. هممون نمیدونم چطوری اومدیم، خودمون دست خودمون نبودیم که اومدیم به این دنیا، ما فقط اومدیم. ولی مسیح چی کرد؟ خودش تصمیم گرفت که بیاد تو این دنیا. خودش تصمیم گرفت در چه شهری به دنیا بیاد. خودش تصمیم گرفت که در چه خانواده‌ای به دنیا بیاد و خودش تصمیم گرفت که در چه مکانی به دنیا بیاد. حتی ما همینطور به دنیا آمدیم، ما نمیتونیم بگیم که من به این دنیا آمدم، ولی مسیح گفت من آمدم، یعنی تصمیم خودش بود که بیاد تو این دنیا. ولی واسه چی؟ چرا؟ واسه نجات من و شما. مسئله اینجاست. خودش تصمیم گرفت که بیا در این دنیا. و یکی از شخصیت‌هایی که موقع کریسمس خیلی کم صحبت میشه روح القدسه. و جالب اینجاست اون کاری که روح القدس در رحم مریم انجام داد، همون کار رو در قبر مسیح انجام داد، در تاریکی قبر مسیح. همون کاری که در تاریکی رحم مریم انجام داد، زندگی به وجود آورد، شخصی به دنیا آمد. همون گونه در قبر مسیح که مسیح بدنش مرده بود، زندگی جدیدی به وجود آورد. مسیح با اون بدن فانی از قبر ظهور نکرد، بیرون نیامد، بلکه بدن روحانی داشت که از قبر بیرون آمد. بدن جدیدی، خلقت تازه‌ای بود که روح القدس انجام داد. و امروز روح القدس همون کارو داره انجام میده. از ما وقتی که ما دعوتش میکنیم که بیاد در ما، از ما خلقت تازه‌ای به وجود میاره، شخص جدیدی به وجود میاره. من اون مالوس قبلی نیستم، شخص جدیدی از من بیرون میاد. شما همون شخص قدیمی نیستید. وقتی به مسیح ایمان میارید، روح القدس میاد درون شما رو دگرگون میکنه، شخص جدیدی به وجود میاد. و مردم بیشتر اون نتیویتی رو دیدین که بچه مسیح رو میذارن، بعد اونجا میان زانو میزنن و پرستشش میکنن. یه چیز رو میدونین؟ مسیح میگه حقیقت رو خواهید شناخت و حقیقت شما رو آزاد خواهد کرد. حقیقته که ما رو آزاد میکنه. اون بچه دیگه نیست. اگه شخصی بیاد اون بچه رو پرستشش بکنه، یعنی چی؟ یعنی یک چیز غیر واقعی رو تو داری پرستش میکنی، چون اون بچه رفت، گذشت. ولی این مسیح 33 ساله، مسیح گرون آپ هستش و رابطه من و تو با این مسیحه که مهمه، نه اون بچه. اون بچه رفت، تموم شد. ولی این مسیح که امروز هست وجود داره، رابطه تو، رابطه من با این مسیحه که مهمه. و این مسیح خودش قول داده که یه روزی باید برگرده به این دنیا به عنوان شاه شاهان و پادشاه پادشاهان. خودش قول داده که یه روزی این مسیح خودش گفته که من
چیزی که وجود نداره. و مسیح میگه که اگر شخصی یک چیز غیر واقعی رو، غیر حقیقی رو پرستش بکنی، دورویی میکنه. و این بزرگترین اشتباهیه که میتونیم انجام بدیم. یه روزی عکس پسرمو نگاه میکردیم که تازه متولد شده بود، کوچیک بود. بعد یه دفعه زنم گفت ماموس این ماتیا چی شد؟ کجا رفت؟ دیگه اون ماتیا نیست. من هر روز بشینم و فکرشو بکنم اون ماتیا چی شد، کجا رفت، چطوری شد، یه چیز غیر واقعیه، چون امروز اون وجود نداره. ولی این ماتیای 15 ساله امروز وجود داره و رابطه ایمان با این مهمه، نه اون بچه کوچیک. و امروز رابطه شما با این مسیحه که مهمه. چه رابطه‌ای داریم با این مسیح؟ و مسیح خودش گفت که یک روز باید برگرده به این دنیا. چرا؟ چه کارهایی بود که بار اول انجام نداد که بار دوم باید انجام بده؟ و چرا باید برگرده؟ و بازگشت مسیح در زندگی ما چه نقشی میتونه بازی بکنه؟ در ایمان ما چه نقشی میتونه بازی بکنه؟ بازگشت مسیح. و چرا کتاب مقدس اینقدر امفسایز میکنه راجع به بازگشت مسیح؟ اینقدر مهمه. اگر شخصی بدونه که مسیح باید برگرده، زندگی ایمانش فرق میکنه. ایمانش فرق میکنه و زندگیش فرق میکنه. و این بزرگترین امیدیه که ما در زندگیمون داریم. یه روز برادر سارو خاشیکی بود که میگفت رفته بودیم ترکیه، بعد شنیدیم که یه زن ارمنی سن و سال داره در یه دهاتی زندگی میکنه که ایمان داره. گفت که میخواستیم بریم که اونو ملاقاتش بکنیم و اینکارجش بکنیم در ایمانش. اینا میگه رفتیم خونهش، خیلی حقیرانه، خیلی فقیر بود. رفتیم خونهش، دیدیم تو رخت خواب خوابیده و یه پاشم شکسته بود. بعد رفتیم تو، گفتیم خواهر مسیح یه روزی بر میگرده. میگه این خواهر یه دفعه از جاش بلند شد و شروع کرد خودش ما رو اینکارجمون بکنه. ما رفته بودیم این خواهر رو اینکارجش بکنیم، اون خودش شروع کرد به ما دلداری دادن، امید دادن به ما. کتاب مقدس میگه میماند ایمان، امید، محبت، که بزرگترینش محبته. ولی امروزه ضعیفترین این سه تا شده امید. چون که مردم دیگه امیدی در این دنیا ندارن. کتاب مقدس میگه که مردمان بی ایمان در این دنیا هیچ امیدی ندارن. امید ما به چیه؟ اگر امید ما به اینه که مسیح یه روز باید برگرده به این دنیا، یوحنا میدونی چی میگه؟ هر کسی که این شهر این امید رو داره که مسیح یه روز باید برگرده به این دنیا، چی کار میکنه؟ خودش رو پاک میکنه. خودش رو پاک میکنه، قدوس میکنه، همونطوری که مسیح مقدسه. اگر این ایمان رو داریم، خودمون رو باید پاک کنیم و خودمون رو باید آماده کنیم برای آمدن مسیح. چطوری میتونیم خودمون رو آماده کنیم برای آمدن مسیح؟ اولین چیزی که هست ایمان شخصی. ایمان شخصی. من تو خانواده ارمنی بزرگ شدیم، متولد شدیم. اینطوریه که در خانواده های ارمنی هر کسی که تو خانواده ارمنی متولد میشه خیال میکنه که مسیحی خودش. نه؟ خیال میکنه چون که پدر مادرش مسیحی هن، خودش هم مسیحیه. در صورتی که اینطوری نیست. هر شخصی باید خودش انتخاب بکنه که میخواد مسیح رو پیروی بکنه یا نه. هر شخصی خودش باید انتخاب بکنه
که به مسیح ایمان داره یا نداره. و این ایمان شخصی خیلی مهمه، چون که با اومدن به کلیسا نیست، با نمیدونم کارهای روحانی کردن نیست. ایمان شخصی ایمانیه که شخصا با مسیح داری، رابطه ایه که تو شخصا با مسیح داری، با مسیح زنده. و این ایمانه که مهمه. و در کتاب مقدس میگه که ایمان faith and faithfulness، همون یک کلمه رو استفاده میکنن. به فارسی چی میگن faithfulness؟ وفاداری. همون یک کلمه استفاده میکنه. یعنی شما نمیدونید کدومش منظورش. یعنی اینکه هر شخصی که فیت داره، ایمان داره، وفادار خواهد بود تا آخر. اگر ما میخوایم که نجات پیدا کنیم به وسیله ایمانمون، باید در این ایمان ادامه بدیم تا به آخر. تا به آخر باید در این ایمان بمانیم. نه اینکه من ایمان بیارم وسط راه برم سر کار خودم، کارهایی که خودم میخوام بکنم. نه، باید وفادارانه تا آخر ادامه بدیم در این ایمانمون و اون موقع که ما میتونیم نجات پیدا کنیم. دومیش خدمت دائمیه. خدمت دائمی. اون شخصی که به این مسیح ایمان داره، گفتیم دیگه چیزهای کهنه درگذشت، همه چی نو شده و این شخص در خدمت مسیحه. خدمت مسیح اینطوری نیست که بگیم که فقط برادر مصطفی خدمت میکنه چون کلیسا رو اداره میکنه. نه، هر کدوم از شما در خدمت مسیح هستید. وقتی که در ایمان به مسیح ایمان میارید، اتوماتیکلی در خدمت مسیح هستید. خدمت مسیح فقط در کلیسا نیست. هر کدوم ما کارهای شخصی داریم، خانواده داریم، کار میکنیم. من تاکسی میرونم. این کارا رو چطوری انجام میدم؟ آیا وفادارانه انجام میدم یا سر مردم کلاه میذارم؟ چطوری این کارا رو انجام میدم؟ در خدمت مسیح هستیم 24 ساعته، هم در خونه، هم سر کار، هم در کلیسا، هم در هر جایی که من باشم در خدمت مسیح هستیم. چطوری خدمت میکنیم مسیح رو؟ وفادارانه یا فقط در کلیسا هستیم که ایمان داریم؟ میدونید در کلیسا خیلی آسونه که آدم ایماندار باشه، نه؟ همون مسیحی ایمان داریم، همه با هم دیگه هستیم، خوش میگذره، خوب میگذره، همه با هم اینکارج میکنیم هم دیگر رو، خیلی آسونه. و وقتی به بیرون میریم چطور؟ مخصوصا اگر کسی نگاهمون نمیکنه، نمیبینه که ما چه کار داریم انجام میدیم، آیا واقعا در اون موقع هم وفادارانه مسیح رو خدمت میکنیم یا نه؟ سومیش قدوسیت شخصی. خداوند ما رو خونده که قدوس باشیم، پاک باشیم، از گناهان آزاد بشیم. میدونید مسیح به ما جاستیفای میکنه، ما رو عادل میکنه ما رو و قدوسیت به ما میده. هر دوتاش گیفته، یک عطای روحانیه که به ما داده شده، ولی این عطای روحانی رو تو باید برداریش و مال خودت بکنی. اونجا گذاشته شده، فریه، آزاده، هیچ بهایی براش نمیدی، ولی اون عطای روحانی رو justification and sanctification تو باید برداری و مال خودت بکنی. بیشتر مردم عدالت رو میخوان از خداوند، میخوان که از گناهانشون آزاد بشن، ولی نمیخوان در قدوسیت ادامهش بدن. میرین آسمان قدوس میشین. نه، مسیح میخواد که در همین دنیا در قدوسیت زندگی بکنین، پاک زندگی بکنین، از گناهان آزاد بشین، یکی پس از دیگری. نمیگم که هممون عادل میشیم در این دنیا، ولی سعی میکنیم در اون راه پیش بریم. میدونید مسیحیان اولیه چی اسمشون بود؟ مسیحیت نبود اسمش، the way، راه. و اون راه مسیحیت بود که مسیح به ما نشون داد، این راهش. و مسیحیان اون موقع اون راه رو میرفتن و
واسه همین بهشون میگفتن دوی راه. بعدا عوض شد، اسمشون گذاشتن مسیحیت، مسیحی. چهارمیش مشارکت روحانیه. ایمانداران احتیاج دارن که با ایمانداران دیگه در مشارکت روحانی باشن، با همدیگه مشارکت داشته باشن، چون که همدیگر رو میتونن انکارج بکنن، همدیگر میتونن بالا بیارن. اگر شخصی در گناه میفته میتونن اونو در بر بگیرن و بلند از اون گناه آزادش میکنن. و ما احتیاج داریم که همدیگر رو داشته باشیم. ما احتیاج داریم که در مشارکت با همدیگه باشیم و ادامه بدیم. و این باعث میشه که همه ما در ایمانمون رشد کنیم و در ایمانمون جلو بریم. بشارت دنیایی. مسیح گفت اون موقع میاد که وقتی که این پیام نجات بخش مسیح در تمام دنیا پخش بشه و این وظیفه هر ایمانداریه که پیام نجات بخش مسیح رو در تمام دنیا بشارت بده. این وظیفه ماست، نه اینکه بخوایم یا نخوایم، دلمون بخواد یا دلمون یا امروز حوصله‌شو ندارم یا این. نه، این یک فرمان اعظمه که باید بریم و تمام دنیا رو بشارت بدیم. بله پیام نجات بخش مسیح رو به تمام دنیا برسونیم. این یک ماسته، بایده. ششمی خدمت اجتماعی. ما خونده شدیم که به دنیا یا به مردم یا به هر کسی رو که میبینیم خدمت بکنیم، خدمت اجتماعی. کتاب مقدس میگه که از کارهای خوب چیز نشید، خسته نشید. تا اونجایی که میتونید کارهای خوب انجام بدید، تا اونجایی که میتونید به مردم کمک بکنید، مخصوصا به ایمانداران. تا اونجایی که میتونیم ما باید به مردم خدمت بکنیم، تا اونجایی که میتونیم باید مردم رو کمکشون بکنیم، تا اونجایی که میتونیم برای مردم دعا کنیم، برای خواهر و برادرانمون دعا کنیم، تا اونجایی که میتونیم به همدیگه کمک بکنیم. و این خدمت اجتماعی خیلی مهم. نه اینکه خدمت اجتماعی رو انجام میدیم برای اینکه نجات پیدا کنیم، نه، برای اینکه نجات پیدا کردیم خدمت اجتماعی رو انجام میدیم. تفاوت خیلی بزرگی در این دنیا، در این دوتا هست و این بزرگترین خدمتی که ما میتونیم انجام بدیم. آخریش از همه مشکل تره و واقعا من در زندگی ایمانیم باید اعتراف کنم که واقعا مشکله، ولی از همه مهمتره. میتونیم بگیم بردباری مقدسین یا تحمل وفادارانه، چون که مسیح گفت در این دنیا چی خواهد کشید؟ سختی خواهید کشید. مسیح به ما در باغ سبز نشون نمیده، میگه که در این دنیا شما سختی خواهید کشید، ولی قوی باشید چون من پیروز شدم برای این دنیا و این پیروزی رو به ما میده. ولی نشانگر اون نیست که سختی نخواهیم داشت، سختی خواهیم کشید. و اگر ما واقعا truly به مسیح ایمان داریم، در هر وضعیتی که هستیم، در خوشی، در ناخوشی، در سلامتی، در بیماری، در هر وضعیتی هستیم باید وفادارانه به مسیح خدمت کنیم. و ما میدونیم که در این دنیا ایمانداران حتی برای ایمانشون کشته شدن و کشته میشن هر روزه و شهیدان بزرگی ما داریم در مسیحیت. ولی این برادران و خواهران وفادارانه مسیح رو خدمت کردن تا اون جایی که جونشون رو واسه مسیح دادن. و وقتی که ما میدونیم وقتی که آمدن مسیح نزدیک بشه، اون 7 سالی که
مصیبت بزرگ وقتی که شروع بشه، اون 7 سال مصیبت بزرگی بر این دنیا خواهد اومد و در اون 7 ساله که ایمانداران در ایمانشون باید وفادارانه بایستن. میخواستم بخونم مکاشفه 14-12 رو، مکاشفه باب 14 آیه 12. وقتی که راجع به اون همه مصیبت هایی که دجال بر این دنیا وارد خواهد کرد، بعد از اون همه شهیدهایی که خواهد بود، ایماندارانی که خونشون بر این دنیا ریخته میشه، ببینید خداوند چی میگه. 14-12 بردباری مقدسین که فرمانهای خدا را حفظ میکنند و به عیسی وفادار هستند، به این حقیقت بستگی دارد. وفاداری مقدسین، اونهایی که به عیسی وفادار میمونند. و در این 7 سال که مصیبت بزرگ خواهد بود، بیشتر ایمانداران جان خودشون رو واسه مسیح از دست خواهند داد. ما میدونیم هر روزه وقتی که دنیای ما رو نگاه میکنیم، آیا بهتر میشه؟ دنیای ما روز به روز به بدی داره میره. هر روز جنایت ها، خیانت ها، گناه ها، جنگ ها بیشتر و بیشتر میشه در این دنیا و هر چقدر این دنیای ما جلو میره به بدی میره، تا اون نهایت میرسه که اون 7 سال مصیبت بزرگ خواهد شد. و اگر اون 7 سال خداوند کوتاه نکرده بود، میگه که هیچ انسانی سالم نمیشه. ولی بعد از اون 7 سالی که وقتی که مسیح میاد، یک دفعه همه چیز عوض میشه و مسیح میاد 1000 سال بر این دنیا حکومت خواهد کرد. و این بار مسیح میاد مثل یه بچه نمیاد. این بار مسیح سوار الاغ نمیاد. این بار مسیح میاد شخصی 33 ساله، grown up، سوار بر اسب جنگی و با عصای آهنی. و کتاب مقدس میگه که هر زانویی در مقابل مسیح باید خم بشه و هر زبانی اعتراف بکنه مسیح رو برای جلال نام خداوند. و امید ما به اینه، امیدمون به اینه که یه روز مسیح باید برگرده و این دنیای کثیف ما رو باید عوض بکنه. دیگه در اون موقع نه جنگی خواهد شد، نه آدم کشی خواهد شد، نه خیانت‌هایی خواهد شد. در صلح و صفا خواهد بود و اون موقع است که مسیح زندگی واقعی رو به ما نشون میده. واسه همینه که مسیح برمیگرده. آخرین باری که مردم مسیح رو دیدن، شخصی بود که کتک خورد، توف کردن صورتش، هر کاری که خواستن باش کردن، صلیبش کشیدن، فقیرانه مرد. این دنیای ما اینو دیده. ولی این بار مسیح رو شکل دیگه‌ای خواهد دید. شخصی که تاج پادشاهی داره و میاد که در این دنیا نشون بده که منظور خداوند وقتی که انسان رو به وجود آورد چیه، زندگی واقعی چیه. این زندگی نیست که خداوند واسه ما میخواسته از اول. و وقتی که مسیح برگرده به همه مردم دنیا نشون میده که این منظور من از زندگی واقعی و من انتظار دارم که شما اینطوری زندگی بکنید. و 1000 سال بر این دنیا پادشاهی خواهد کرد و ما خادمینش خواهیم و این امید ما. واقعا امید داریم؟ امید داریم که مسیح باید برگرده؟ پس آماده باشیم، آماده باشیم واسه آمدنش. ممکنه خیلی دیر بیاد، ممکنه خیلی زود بیاد، نمیدونیم. ولی یه چیزی که کتاب مقدس به ما میگه، آماده یا اومدن مسیح باشید. آمادگی ما چطوری باید خواهد؟ مشارکت روحانی، بشارت دنیایی، خدمت اجتماعی و
بردباری مقدسی. اینطوری ما میتونیم آماده اومدن مسیح باشیم و اونایی که ترولی واقعا مسیحی هستن، ایمان واقعی دارن، واسهشون مهم نیست که مسیح دیر بیاد، زود بیاد، کی بیاد، واسهشون مهم نیست. مهم اینه که ما این امید رو داریم که مسیح باید برگرده. و وقتی که نگاه میکنیم میبینیم که مسیح در مسائلی که واسه ما میداد، مسئله این نبود که فردا مسیح بیاد امروز تو رو چطوری میبینه. نه، اگه فردا مسیح نیاد امروز تو چیکار داری میکنی؟ واسه مسیح داری زندگی میکنی یا واسه خودت داری زندگی میکنی؟ اینه مسئله‌ای که مسیح میخواست به ما یاد بده. اگه فردا مسیح نیاد، پس فردا مسیح نیاد، زندگی ما چطوریه؟ ما چطوری داریم زندگی میکنیم؟ اگه واقعا واسه مسیح داریم زندگی میکنیم، سعی میکنیم که به اون خدمت کنیم، سعی میکنیم که گناه‌ها رو در زندگیمون پاک بکنیم یا نه؟ و مسیحیان واقعی همیشه در این فکرن که مسیح باید برگرده و این بازگشت مسیح از پایه‌های اصلی مسیحیته. همونطور که سنت آگوستین میگه پایه اصلی مسیحیت بازگشت مسیحه و ما با این امیده که در این دنیا زندگی میکنیم. میخواستم خواهش کنم یه آهنگی بود اگر میتونیم بخونیم. خداوند من عیسی سرور همه ما، به زودی برمیگردد تنها امید دنیا. برقرار سازد آنگاه ملکوت خدا را، در این جهان فانی سلطنت کند عیسی. امانوئیل خدا با ما، ملکوتش 1000 سال، دنیای صلح و صفا بین، همه جا پر از جلال. امانوئیل خدا با ما، ملکوتش 1000 سال، دنیای صلح و صفا بین، همه جا پر از جلال.